خدای من به رضای تو راضیم، با این اطمینان که این به صلاح منه و با این اعتماد که اگه تو راضی باشی پس همه اتفاقای خوب برامون میفته. من برای خودم هیچی نمیخوام، فقط میخوام حمزه دوباره به زندگی برگرده. بدون شک تو قادر به هر کاری هستی. همه دردای اونو به من بسپرو، همه خوشحالیای منو نصیب اون کن. من در عوض زندگی خودم زندگی اونو میخوام خدای عزیزم. نفسای اونو بهش برگردون.